عرض سلام خدمت شما عزیزان. دائم میپرسید که آقا چرا کوچیکه؟ علت این که کوچیکه چیه؟ تو این ویدیو میخوام بگم دلایل کوچک موندن آلت تناسلی و راهکارها و درمانهای قطعی و اصلیشو خدمتتون بگم. دکتر علی اکبر کرمی هستم، جراح کلیه و مجاری ادراری، اورولوژیست، اندرولوژیست، عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی. با افتخار در خدمت شما عزیزان هستم. خب همونطور که عرض کردم میخوام در مورد علل کوچکی آلت تناسلی صحبت کنم که اصلا چرا کوچیک هست، کوچیک میشه، عللش چیه، راهکاراش چیه و درمانهاش چیه. عللش رو من یه 10 مورد رو نام میبرم، راهکاراش هم میگم. هر کدوم از اینها قابل اصلاح باشه به راحتی خیلیش قابل برگشت. اولی سرشتیه، یعنی مربوط به خود فرد هست. اندازه سایز آلت، رشدش، اینها یه حالت سرشتی داره، مربوط به سرشت خودش هست. و دومی هم ارثیه، یعنی در پدر بزرگ، عمو یا خانواده مادر، دایی، پدر بزرگ مادری سایز آلت تناسلی حالا کوچیک بوده و به صورت ارثی هم به ایشون ارث رسیده و این سایز کوچیک بوده. سوم عامل چاقی هستش. خب چاقی در کودکان باعث نهفته شدن آلت تناسلی یا آلت تناسلی پنهان یا دفن شده میشه که متاسفانه خب مشکلات زیادی رو ایجاد میکنه و با کاهش وزن، ورزش و کم شدن چربی های شکم و زیر شکم این اندازه آلت تناسلی به حالت طبیعیش برمیگرده. اگر این چاقی و افزایش وزن و چربی زیر شکم طولانی مدت باشه متاسفانه تبدیل تستوسترون به دیهیدروتستوسترون یا فرم فعالش دچار مشکل میشه، توسط یک آنزیمی به استروژن یا هورمون‌های زنانه تبدیل میشه. پس کاهش وزن برای کودکان در سن بلوغ بسیار بسیار مهمه و خودش میتونه نجات دهنده باشه و متاسفانه اقدام جراحی یا اقدام خاصی برای این کودکان در این سن نمیشه کرد و فقط با کاهش وزن و ورزش و با رژیم غذایی میتونن این چربی ها رو ذوب کنن و حالت تناسلی به اندازه نرمال خودش برگرده. عامل بعدی و خیلی خیلی مهم هست ختنه بد هست. دهه 50 ها، دهه 60 ها که متاسفانه انواع افراد ناکارآمد بگم، ناوارد بگم، غیر متخصص بگم یا هر کسی از به قبل که بماند، حالا من منظور این افراد جدیدتر هست، به قبل که اوضاع خیلی خرابتر بود، هر کسی ادعای ختنه کردن داشت و فکر میکرد کافیه که پوست جلوی آلت تناسلی رو بکشه، ببره و این میشه ختنه، حالا کمی خاکسترم بریزه. متاسفانه با همین کشیدن و یا چسبیدن طول آلت تناسلی بسیار کوچیک میشد و میشه در آینده و این پوست کیسه بیضه میاد میچسبه و انواع مشکلات آناتومیک و ساختاری برای آلت تناسلی ایجاد میکنه. برای همین همکنون هم هست در خیلی جاها ختنه به روش سنتی انجام میشه و ممکنه مشکلات زیادی رو برای رشد آلت تناسلی ایجاد کنه. برای همین تکنیک های خاص ختنه که بسیار علمی هستن و باعث کوتاهی طول آلت نمیشن و به اندازه کافی اون پوست و مخاط برداشته میشه و به صورت استاندارد، چه بسا باعث زود انزالی هم نشه. در مورد اینکه ختنه واقعا چه آسیبی میتونه بزنه میتونیم یه ویدیو دیگه هم ضبط کنم، ولی این آسیبی که ختنه بد باعث کاهش طول آلت تناسلی میشه قطعا وجود داره و باید به صورت استاندارد و درست این ختنه انجام بشه. الان هنوز هم هست بعضی از همکارای ما فکر میکنن که خیلی درست ختنه میکنن و متاسفانه باعث چسبندگی پوست آلت تناسلی به کیسه بیضه یا کوتاه شدن آلت یا خمیدگی آلت به مرور زمان میشن. چون وقتی که ختنه میشه اون رگه های دور کلاهک آلت تناسلی باید حفظ بشه که اسمش فرنولوم هست و این باعث میشه که قطع این رگ باعث آسیب قسمتی از آلت تناسلی میشه. و البته ما میتونیم اصلاح کنیم افرادی که مشکلات ختنه‌ای در گذشته داشتن. ما میتونیم با روش‌های جراحی متعدد این حالت رو برگردونیم و
اصلاح کنیم و با جابجایی پوست و قسمت‌های از پوست این میشه قابل برگشت است و قابل اصلاح است. اگر باندهای چسبندگی کیسه بیضه و پرده آلت تناسلی اینها بعد ختنه ایجاد شده یا احساس میکنید از ختنه شماست، حتما قابل درمانه، قابل حل، مراجعه بفرمایید. با جراحی های پلاستیک ما حتما اینو اصلاح میکنیم و اون فرم نرمال آلت تناسلی برخواهد گشت و دیگه اون مشکل رفع خواهد شد. موضوع دیگه یک اشکال یا اختلالیه که من در ویدیوهای دیگه هم گفتم به نام ختنه پیغمبری. اینها طوریه که در اثر مصرف هورمون‌ها مادر در طی بارداری باعث شده که اون سوراخ اصلی آلت تناسلی در جای نوک آلت تناسلی در جای مختلف باشه و این باعث کشیدگی آلت تناسلی به داخل و یا به پایین میشه و باعث کوتاهی طول آلت تناسلی میشه که این هم باز قابل اصلاح هست با جراحی. اما افرادی که جراحی مجرا انجام میدن به دلایل مختلف، تصادف، عفونت، چسبندگی یا هر چیزی که تنگی مجرا دارن، یا افرادی که سوند طولانی مدت دارن تنگی مجرا دارن، اینها پس از جراحی تنگی مجرا طول آلت تناسلی کوتاه میشه که اینها هم قابل اصلاح هست و آلت تناسلی رو با جراحی میشه به حالت نرمال برگردوند. سن هست، با افزایش سن خب تحلیل آلت تناسلی داریم، آلت کوچیک میشه و با جایگزینی هورمون یا PRP میتونیم حالت رو برگردونیم. و موضوعی که در ویدیوهای قبلی گفتم، سکته آلت تناسلی که باعث تحلیل بافت‌های نوزی آلت تناسلی میشه که علتش قند یا دیابت، بیماری قلبی، فشار خون، استفاده نکردن طولانی از آلت تناسلی، اینها همه باعث سکته آلت تناسلی میشه و باید احیا کرد و بافت رو احیا کرد. این هم قابل درمان هست. عرض کردم در ویدیوهای قبلی با PRP و داروهای هورمونی اگر لازم باشه و داروهای دیگر قابل درمان هست و چیزی نیست که درمانه، به شرطی که عامل زمانی حذف بشه. من همین امروز مراجعاتی داشتم، باور بفهمید الان من دارم میگم اصلا قصم میگیره. آقای اومده 3 جلسه PRP کرده، روزی 2 پاکت سیگار میکشه و حاضر نیست سیگارشو قطع کنه. من متوجه هستم که وابستگی به سیگار خیلی وابستگی بدیه، ولی اگر واقعا سیگار رو ما ترک نکنیم، همیشه این مثال میزنم، مثال معروف منه، خیلی از مراجعین مثال از من شنیدن. اگر ما یه عامل زمینی رو رفع نکنیم و دنبال درمان باشیم و دنبال دارو باشیم و دارو هم مصرف کنیم، مثل فشار دادن همزمان ترمز و پدال گاز هست. اگر پامون روی ترمز باشه، هر چقدر گاز بدیم دور موتور رو به دور آخرش هم برسونیم، ماشین 1 سانتی متر هم جابجا نخواهد شد. پا رو از روی پدال ترمزمون ورداریم، ترمزهای زندگیمون رو رها کنیم، سیگار رو ترک کنیم، ورزش کنیم، وزن رو کم کنیم، چاقی رو برطرف کنیم، قطعاً مشکل زمینه حل خواهد شد. توضیحی که من میدم اینه که ما برای همه موارد از الان به گذشته رو رفع میکنیم، چیزی که تا الان رخ داده و خراب شده رو درست میکنیم، حالا یا با جراحی، با دارو، با PRP، با تکنیک‌های مختلف اینو برطرف میکنیم. اما از الان به بعد شما باید دیگه رعایت کنید. اینکه همه چی رو بندازیم گردن دکتر جراح بگیم تو حل کن، تو دارو بده، تو جراحی کن، واقعا قابل انجام نیست. همیشه درمان یک رابطه 2 طرفه برای الزام به بهبودی برای هر دو باید باشه. من پزشک داروی مناسب، تشخیص مناسب بدم، داروی مناسب بنویسم، جراحی مناسب انجام بدم و شما مراجعه کننده عامل زمینی رو رفع کنید، ورزش داشته باشید، وزن رو کم کنید، سیگار رو قطع کنید، دیابت رو کنترل کنید، از پرخوری برحذر باشید، حتما نتیجه خواهید گرفت. هیچ دلیلی نداره که ما بیایم مثلا همه عامل زمینی رو رفع کنیم و برطرف نشه. پس برای بهبودی حتما باید عامل زمینی رو رفع کنیم. قطع سیگار، قطع مخدر، الزام برای بهبود وضعیت آلت تناسلی، الزام برای بهتر شدن سایز و قطر و جلوگیری از تحلیل بیشتر آلت تناسلی هست و این موضوع رو در مد نظر داشته باشه. پس نهمین عامل سیگار بود. عامل دهم کمبود هورمونه.
ممکنه کمبود هورمون به صورت مادرزادی باشه یا اکتسابی. مادرزادی مواردی هست که یا از مغز یا از بیضه هورمون تستوسترون ترشح نمیشه و رشد آلت تناسلی از پایه رخ نمیده. بیماری مختلف هست، سندروم های مختلف هست که هورمون به صورت مادرزادی در فرد ترشح نمیشه. اما اکتسابی مواردی که به علت بیماری مختلف و داروهای مختلف هورمون میاد پایین. افرادی که به علت سرطان پروستات داروهای هورمونی مصرف میکنن، افرادی که به علت بزرگی خشکی پروستات فیناستراید، دوتاستراید و داروهای ترکیبی اونها رو که ماشاءالله فراوون هم هست توسط همکاران ما تجویز میشه، باعث شده که هورمونشون به حداقل برسه و آلت تناسلیشون تحلیل بره و کوچیک بشه. پس این اکتسابی مادرزادی رو هم گفتم، اگر من نداشته باشه حتما با جایگزینی هورمون این برطرف شد. من اصلاح کنم برای سرطان پروستات حتما لازمه که ما داروهای ضد هورمون مردانه بدیم که این سرطان فروکش کنه. اون حرفی که گفتم به وفور داده میشه منظورم بزرگی خشکیم پروستات هست که درمانهای کم تهاجمی میتونه جایگزین، مثل ریزوم میتونه جایگزین درمانهای هورمونی طولانی مدت بشه. پس کمبود هورمون هم یکی از دلایل اصلی و مهم کاهش سایز و کوچک شدن آلت تناسلی است. اما وقتی که من همه اینها رو گفتم، موضوع اصلی اینه که چجوری رفعش کنیم. همونطور که گفتم اگر چاقی و چربی زیادی دارید، آلت تناسلی داخل هست، ما میتونیم بیایم تمام چربی های زیر شکم رو ورداریم به روش های ساکشن، به روش جراحی، هر جور که به صلاح بیمار هست و امکان پذیر هست همه رو برمیداریم و طول واقعی آلت تناسلی برداشته بشه. امروز مراجعه‌ای داشتم که حدود 5 سانتی متر چربی زیر شکم آلت تناسلی رو در خودش داخل کشیده بود و همین که چربی رو فشار دادم به داخل 5 سانتی متر از انتهای آلت تناسلی نمایان شد و این ممکنه که اصلا نیاز به اقدام خاصی نداشته باشه. با یک ورزش یا برداشتن چربی با ساکشن و تجهیزات غیر عمل جراحی غیر باز این برطرف میشه و نیاز به شاید کار خاصی نداشته باشه. پس این قابل اصلاح است. چربی رو چه شما از بین ببرید با ورزش و رژیم، چه ما بخوایم برای شما برداریم، قابل انجام هست و هیچ آسیب به آلت تناسلی نمیزنه. افرادی که ختنه نادرست شدن به راحتی با جراحی درمان میشه. افرادی که سرشتی یا ارسی کوچیک هستند با قطع ربات‌های آویزان کننده به بدن، اونها میتونه طول آلت تناسلی رو اضافه کنن. یکی از شایعاتی که خیلی زیاد هست و میگن اینه که وقتی ربات‌های آویزان کننده یا نگهدارنده آلت رو قطع کنن، آلت به صورت آویزان میفته پایین. اصلا همچین چیزی نیست. آلت توسط پوست خودش و پوستای بالای آلت و ربات‌هایی که به انتهای آلت هست کاملا متصله و هیچ گونه افتادگی در آلت ایجاد نمیشه. فقط از طرف ریشه 3 سانتی متر به آلت تناسلی و اندازه اون اضافه میشه و باعث میشه که طول آلت تناسلی افزایش بده. و جایگزینی هورمون هم که گفتم و سکته آلت تناسلی رو هم که عرض کردم در ویدیوهای مختلف قابل درمانه با PRP و درمان دارویی. و اما شما سیگار رو قطع کنید، غذای سالم بخورید، پیاده روی و ورزش داشته باشید، از امروز زندگیتون رو دریابید. امسال بذارید سال خودتون، اسم سال بذارید سال خودتون. امسال مثلا من میگم سال 403 سال مثلا دکتر علی اکبر کرمیه. برای خودم میگم به خودم برسم، ورزش کنم، برای سلامتی وقت بذارم، تغذیه درست داشته باشم، آرامش داشته باشم، استراحت کافی داشته باشم، ذهنم رو آروم کنم، استرس‌های بیخود نداشته باشم که آلت تناسلیم تحلیل نره و از لذایزی که خداوند متعال برای بشر خلق کرده به حد اکثر و به نحو احسن استفاده کنم تا آرامش به وجود من، همسرم و به خانواده برگرده. وقتی که مرد خانه و زن خانه آرامش نداشته باشن، مضطرب باشن، تخلیه انرژی نداشته باشن، متاسفانه اضطراب و ناراحتی به کل اعضای خانواده انتقال داده میشه و خانواده آرومی نخواهیم داشت. حتما به فکر خودتون باشید. بارها گفتم رابطه جنسی باعث آرامش،
باعث تخلیه پروستات، بهبود علائم ادراری و کاهش تنش در کل وجود بدن میشه. انشالله که همیشه شاد و سلامت باشید، نگران هیچی نباشید. همه مواردی که عرض کردم موجب کاهش حالت تناسلی میشه، کاهش اندازه میشه، قابل درمان و قابل جبران هست. با ما در تماس باشید. هر کمکی از ما برمیاد برای شما عزیزان با افتخار انجام میدیم. روزگار خوش.